مسئله 485. توی این سوال به اصطلاح مکانیزم یک پولیکش آورده شده که توی این مکانیزم این دوتا قطعه پولیکش زیر پولی قرار میگیره و بعد با صفر کردن این پیچ باعث میشه به سطح شافت نیرو وارد بشه و عکس‌العمل این نیرو وارد این سیستم شده و نیروهایی رو از این زیر به پولی وارد میکنه و باعث میشه این پولی از روی شافت خارج بشه. صورت سوال میگه که اگر در حین صفر کردن این پیچ توی پیچ نیروی 1.2 کیلونیوتن ایجاد بشه، محاسبه کنید این زیر توی تکیهگاه آ چقدر نیرو داره وارد میشه. خب اگر من این مکانیزم رو به صورت یک قاب در نظر بگیرم و جداش بکنم به این شکل خواهد بود. یه پیچ داریم به این شکل که توی پیچ نیروی فشاری ایجاد میشه، پس اینجا و این قسمت وسط پیچ که یک تکیهگاه به این شکل داره نیروی فشاری وارد میشه به مقدار 1.2 کیلونیوتن. خب عکس‌العمل این نیرو رو اینجا داریم به مقدار 1.2 و از دو سمت به این شکل دو تا نیرو خواهیم داشت، اسمشو بذاریم FC و بعد این عضو اینجا هست و بعد یک عضو مورب داریم. پس عضو مورب رو من بکشمش به این شکل که عکس‌العمل FSC رو اینجا هم خواهیم داشت و این عضو مورب به یه عضو دیگه متصله به این شکل. این هم عضو آخر که اینجا یک عکس‌العمل از وسطش داره. اسم این نیرو رو هم میذارم FB. میدونیم که FB با FSC با هم برابر هستند. خب ضمناً یک نیروهای افقی هم توی تکیهگاه D گرفته میشه، پس اینجا هم یک نیروی افقی FD نیروی تکیهگاهی خواهیم داشت. این زیر توی نقطه A چه خبر هست؟ توی نقطه A هم ما دو تا نیرو خواهیم داشت، FA به این سمت و مثلا FY به این سمت و FX به این سمت که خب عملا صورت سوال این دوتا نیرو رو میخواد که مشخص بکنه توی نقطه A چه نیرویی وارد میشه. خب برای حل مسئله از 1.2 که اینجا قرار داره شروع میکنم و FSC رو به دست میارم. خب FSC یک نیروی مورب هست. زاویه رو اگه بخوایم پیدا بکنیم چون مثلث متساوی الساقین و قائم الزاویه هست، پس زاویه 45 درجه هست. خب پس من میتونم یه دونه توی این عضو اسمشو بذارم عضو C، تو عضو C یه دونه سیگما FY برابره با 0 بنویسم. 1.2 نیرو رو به بالا داریم، 2 تا FSC سینوس 45 درجه رو به پایین داریم. خب پس مقدار FSC رو میشود به این شکل به دست بیاریم. میشه 1.2 تقسیم بر 2 تقسیم بر سینوس 45 درجه میشه ممیز 85 صدم. پس FSC مقدارش ممیز 85. خب FSC که 85 صدم هست، این FSC هم 85 صدم، FB هم مقدارش 85 صدم. پس من اینجا مقدار 85 صدم برای FB دارم. خب حالا میام توی عضو آخر. توی عضو آخر اگر من پس اسم عضو رو بذاریم، این عضو آخر اسمش هست ABD. خب پس اگر من بیام توی عضو ABD و مثلا یه سیگما FX برابره با 0 بنویسم، سیگما FY برابره با 0 بنویسم، خب چی به من میده این معادله؟ در جهت y یکی مؤلفه عمود FB رو داریم رو به بالا و یکی هم FY رو داریم رو به پایین. پس من میتونم بنویسم که FB کوسینوس 45 درجه رو به بالا هست بایستی با FY برابر باشه. خب از این رابطه مقدار FY به دست میاد. FY میشود 6 کیلو نیوتن. این FY. خب دیگه چی رو میخوایم؟ FX رو میخوایم. میایم و حول نقطه D گشت آور میگیرم این دفعه. پس مینویسم سیگما M حول D مساوی 0، علامت ساعتگرد رو مثبت میگیرم، باد ساعتگرد رو منفی میگیرم. خب
حول نقطه ای اگه اشتباه بگیریم FD هست میشه، مؤلفه عمودی FB هم هست میشه و فقط مؤلفه افقی FB رو خواهیم داشت به اضافه این دوتا نیرو. خب مؤلفه افقی FB مقدارش هست FB رو هم داریم مقدارش هست FB مقدارش بوده 85 صدم. پس ممیز 85 صدم ضرب در کوسینوس 45 درجه اگر این زاویه 45 درجه باشه. خب ضرب در بازو فاصله هم یه اندازه هست که مقدارش توی شکل مشخصه 60 میلیمتر ضرب در 60. حول بی دی که گشتاور بگیریم علامتش هم به صورت ساعتگرد هست پس مثبت میذاریم. خب دیگه چی داریم؟ یه دونه FY داریم که FY حول دی گشتاور پاد ساعتگرد داره پس منهای با FY رو هم مقدارش رو داریم 6 دهم پس منهای 6 دهم ضرب در بازوش فاصله تا نقطه دی که هست 15 میلیمتر پس 6 دهم ضرب در 15. خب یه FX هم داریم FX هم به صورت پاد ساعتگرد داره میچرخه پس منهای با FX ضرب در فاصلهش تا نقطه دی میشه چقدر؟ میشه اینجا رو من تمیزش بکنم، میشه 60 به اضافه 90 میشه 150 ضرب در 150 مساویه با 0. خب از این رابطه میتونم مقدار fx رو به دست بیارم. مقدار fx میشود ممیز 85 صدم ضرب در کوسینوس 45 ضرب در 60 منهای 6 دهم ضرب در 15 تقسیم بر 150 میشه ممیز 18 صدم. fx مقدارش میشه ممیز 18 صدم کیلو نیوتن. خب حالا توی نقطه A من دو تا نیرو دارم، یه fx 18 صدم دارم، یه fy 6 دهم میتونم برآیند بگیرم. پس fa میشود رادیکال 6 دهم به توان 2 به اضافه 18 صدم به توان 2 ممیز 6 دهم به توان 2 به اضافه 18 صدم به توان 2 ازش جذر هم بگیرم ممیز 626 تقریبا ممیز 626 هزارم کیلو نیوتن میشه مقدار نیرویی که توی نقطه A ایجاد میشه.